Now I forgot to recording. Okay. And I hope you appreciate the icon. You don't attach spiritual value to it by hanging it on the wall and looking at it often. و من همچنان امیدوار هستم که شما خیلی وابسته به این تمثیل سازی یا نقاشی از عیسی مسیح خیلی وابستگی نشان ندین به این شکلی که در دیوار جایگزین میکنین و همیشه به اون نگاه بکنین، به دید معنوی به اون نگاه بکنین. Hanging the icon at home or placing it around you does not mean God will bless you. رسم کردن یا نه نقاشی رو در خانه ها دیوارها آویزان کردن اصلا به این مفهوم معنی نیست که خداوند به شما برکت خواهد داد. So I'm gonna introduce you to 15th century art. و ما در اینجا بر شما میخوایم هنرهایی رو که در قرن 15 خلق شدن رو بر شما نشان بدم. This is Piero della Francesca, Baptism of Christ. در این تصویر که میبینین کار پیرو دلتا فرانچسکاست که در این قسم یعنی تعمید گرفتن عیسی مسیح را به تصویر کشیدن. This is a picture of Jesus being baptized by John the Baptist. در اینجا عیسی مسیح توسط یحیای تعمید دهنده در حال تعمید گرفتن است. When Jesus was baptized, the sky opened and the Holy Spirit came to Jesus like above. و زمانی که عیسی مسیح در اینجا تعمید گرفت، روح القدس مانند یک کبوتر آمد نزد عیسی مسیح. Looking at the work, I think it makes me think more deeply about how Jesus was when he was baptized. این مرا بیشتر وادار می سازه که در مورد ای که عیسی مسیح چگونه غسل تعمید بیشتر تمرکز بکنم، بیشتر عمیقاً در این مورد فکر بکنم. And this is Leonardo da Vinci, The Last Supper. و این تصویری که میبینین کار هنرمند لیوناردو دا وینچی که از شام آخر ایراد ترسیم کردن. Jesus last dined with the 12 disciples before he was crucified. عیسی مسیح با 12 از شاگردانش در اینجا در حال غذا خوردن بودن قبل از اینکه به صلیب کشیده شود. Jesus said one of his disciples would betray him. عیسی مسیح در اینجا گفت که یکی از شاگردانش به او خیانت خواهد کرد. This painting depicts the 12 disciples in shock forgetting to eat. و در این تصویر اگر ببینید 12 شاگرد خیلی شوکه شدن، خیلی شوک دیدن با فهمیدن این مسئله که یکی از اونها خارج خواهند باشن. This work is famous all over the world, so I hope you know it. و این تصویر را که میبینید، نقاشی که میبینید در سر دنیا یک نقاشی خیلی مشهوری است و من امیدوار هستم که شما هم این را میدانید. I have to introduce a lot of works. Yeah, I want to introduce a lot of works today, but I'll just introduce you briefly. For more information, you can search for the art in Google. من در اینجا نیاز است که برای شما اثرهای هنرمندان زیادی رو برای شما نشان بدم و معرفی بکنم، اما این کار با شکل خلاصه انجام میدم چون نیاز است که روی خیلی نقاشی بپردازیم. اگر شما اطلاعات بیشتر نیاز داشتین شما خودتان میتونید در گوگل سرچ بکنید. And this is Michelangelo's Pietà. و این پیکر تراشی مجسمه را که میبینید این توسط پیکر تراش ایتالیایی مایکلانجلو پیتا انجام شده. Michelangelo not only created paintings but also these great sculptures. مایکلانجلو نه تنها یک نقاش بود بلکه او پیکر تراش هم بود. Pietà is an Italian word for compassion, sadness, and piety. And it is about the feelings
and situation of the time, and the image of the Virgin Mary grieving over her dead son, Jesus Christ. نام تصویری که گفتیم پیتا هست که توسط مایکلانجلو طراحی شده یا پیکر طراحی شده این مجسمه. خود کلمه پیتا یک کلمه ایتالیایی است، معنی متفاوت داره، مثل محبت، ناراحتی یا دل سوختن و همچون در مورد احساسات و شرایط این تصویر را که میبینین، یعنی در اینجا مریم را میبینید که بالای فرزند مردهش Michelangelo's Pieta. عیسی مسیح است در حال سوگواری است. Yeah, Michelangelo's Pieta is a form in which the Virgin Mary holds Jesus Christ, who is lowered from the cross on her lap. و اگه به دقت بتونین ببینین پیکر تراشی پیتزای مایکلانجلو شکل را اینجا نشان میده که مریم در اینجا عیسی مسیح در حال نگهداری زانوهای خود است که بعد از به پایین شدن از صلیب اتفاق به چنین شکل نشان داده توسط پیکر تراشی. And because of the height of the statue, people were criticized for not being the main character because they could see the Virgin Mary better than Jesus. خب به این مفهوم که پیکر تراشی یک مقدار خیلی بس اندازه و بلندی زیادی ساخته شده، مردان بیشتر به شکل ساده تر مریم را میتونستن راحت تر ببینن تا خود عیسی مسیح. Or if you look down from above, as shown in the picture on the right, you can see Jesus who is drooping most intensively. خب شما اگر این تصویر از قسمت بالا در این قسمت طرف راست بر شما نشان دادم ببینیم، اینجا به شکل واضح عیسی مسیح میبینیم که به شدیدترین نحو در اینجا شکنجه شده بوده. And we can see that the main character of the Pieta is Jesus, not Mary. باید بدانم که شخصیت اصلی این نقاشی عیسی مسیح است و نه مریم. The following is from the 16th century. و حال میم روی بعضی اثرهای هنری قرن 16 میپردازیم. This is Derek, the worship of the Eastern Doctor. خب در این تصویر اگر ببینین میبینین که این آلبرت دورر است. What do you mean by worship of Eastern Doctor? You can see the title, Adoration of the Magi. Do you know what it mean? Yeah. This. Okay, no problem. بله این تصویر که میبینین در این تصویر آلبرت دورر هست. بله. Yeah, thank you. And this is a painting of the Eastern Magi who came from afar worshiping the Christ child, opening a treasure box and offering the baby gold, frankincense and myrrh. خب اما قسمی که گفتم این اثر آلبرت دورر است که نامی تصویر با عنوان پزشکان عبادت کننده پرستنده های از شرق نام داره که در این تصویر شما چندان مغ را میبینین. مغ همون مردمانی که از ایران از پارس می آمدن و در اینجا بکس های از هدایا و گنج را به طفل برش در اینجا که عیسی مسیح تقدیم میکردن. In general, the three Eastern Magi are expressed as old age, the middle age, and young age in the icon. خب عموما 3 دانه مغ از شرق آمده بوده که به سنین مختلف بوده است. اولیش سن کهنسالی،
دومیش میان سالی و اخیرش سن چی قرار داشته، یعنی جوانتر بود از همه، جوانی بود. And they Yeah. appear divided into Caucasian, Negroid, Asian. که میتونیم ببینیم به سه نژاد مختلف اینا را ایسه موق را نشان داده. موق آفریقایی، نژاد سفید قفقازی و آسیای میانه. Different age groups mean 3 stages of human life, and different expressions of rage symbolize that the birth of baby Jesus is the joy of all human life, humankind. خب در اینجا این سه موق به یک نحو میتونیم برداشت بکنیم که چند دوره مختلف زندگی بشریت نشان میده که جوانی، میانسالی، پیری یا کهنسالی که عیسی مسیح شادی بخش و یا شادی و مسرت تمام سنین در زندگی ما میتونه باشه و هستن. What's interesting is that the face of the king with long hair is a painting of the artist himself. و اگه اینجا دقت بکنید این موقع دیگه که در اینجا هست با موهای بلندتر، جالب است بدانین که این در اصل خود همو نقاش است که خود به این شکل به عنوان موق در اینجا در آورده. The artist seems to be expressing a sense of reverence to the Christ child by painting himself. خب در اینجا این نقاش با ای که خودش را در کنار عیسی مسیح در اینجا ترسیم کرده، در اصل همو به یک نحو محبت خودش را یا عشق خودش به عیسی مسیح خواسته به چون شکل نشان میده. What if we were to draw our own faces? What gifts are we holding and worshiping the Christ child? خب اگر شما حالا خودتان فکر بکنین، اگر ما تصاویر خود ما را به چین شکل در کنار مسیح ترسیم بکنیم، با عنوان مثال تصور بکنین چی هدایایی را با خود خواد بردین برای پرستش عیسی مسیح در اونجا، بچین یعنی همچین صحنه خودتان را که نقاشی کار کرده خودتان را تصور بکنین، شما چی خواد بردین؟ And this is Michelangelo's creation. دوباره این کار اگه میبینین این هم اثری از میکلانجلوس که خلقتش کرده یا ساختش. This is the Sistina Chapel in the Vatican in Rome. The chapel is said to be 20 meters high. He climbed this high ceiling and worked for almost 4 years with his neck and head tittle back. خب اگر شما در اینجا میبینید این کلیسای سیستانه در واتیکان در شهر روم است و این روم سقفش در اصل 20 متر بلند است از سطح خود زمین، یعنی خیلی به ارتفاع بالایی داره و زمانی که میکلانجلو این نقاشی ها را یا این هنر را در حال ترسیم بوده به خیلی سختی یعنی کار انجام میداده و نحوی که خودش را در طول 4 سال خلقت کردن این اثر هنری به یک شکل خود کش میگرفته، چون فاصله خیلی زیادی بوده، میبایست که خودش از یک جای محکم میگرفته. And this is a view of the ceiling of the Sistina Chapel. This is called a ceiling painting. خب در اینجا که ببینید دوباره از سقف همین تصویر را داریم، قسمی که ببینید کاملا روی سقف خودش روی سقف نقاشی شده و زمانی که نقاشی را میکشیدن نیاز داشته که شانه و سر خود را کج بگیره تا بتونه اینا را به شکل به این شکل نقاشی بکنه روی سقف. This is a painting on one of the walls of the Sistina Chapel. It's called the Last Judgment. و این تصویر دیگه رو میبینید در یکی از دیوارهای امی کلیسای سیستانه کشیده شده
که این کلیسا که این تصویر به نام آخرین قضاوت یا آخرین داوری نام داره. He painted this 30 years after finishing the ceiling painting. He drew 391 people on this wall alone. خب مایکلانجلو این تصویر را در 30 سال زحمت عمرش این ترسیم کرده که در این تصویر در مجموع تصویر 301 نفر را روی دیوال یعنی نقاشی کرده در سرجم. And the bottom we see Jesus on the cross, and it depicts the heavenly world and the hell world around Christ, the judge. خب در اینجا که اگر شما به دقت ببینین در پهلوی یعنی در پهلوی صلیب عیسی مسیح در این نقطه پایینی مفهوم دوزخ را اینجا نشان داده و قسمت بالای صلیب را مفهوم بهشت را نشان داده که به این معنا هست که بهشت و جهان مردگان یا همو جهنم مرتبط با ایمان به عیسی مسیح است که شما نجات میده. This painting is said to be largely divided into 5 parts. It's the heavenly world, the angels, the resurrection of the dead, ascendant, those who are taken to hell. این تصویر در اصل میتونم براتون بگم که با 5 قسمت. Do you have my voice? Sorry? Yeah. Do you hear me? Yeah, I can Okay. hear. Yeah. این تصویر اگر شما ببینین به شکل کلی به 5 قسمت بزرگ تقسیم شده که جهان آسمان یا بهشت بر ما نشان میده، فرشتگان را، زنده شدن مردگان را نشان میده. And then this is Cornelius Ingrid the cross. و این نام و این تصویر دیگه را که اگه میبینین نامی تصویر که توسط کورنلیس انگاز بریتس رسمی شده که نام این نقاشی یعنی به صلیب کشیدن یا تصلیب نام داره. In the middle is Jesus crucified, and 2 robbers are depicted on the right and left side of Jesus. در مرکز شما عیسی مسیح میبینید که به صلیب رفته و به دو طرف چپ و راستش دوستانی که با او به صلیب کشیده شد ترسیم شدن. And there are also Mary and the woman and mother of Jesus who stayed by Jesus until the end. خب در این قسمت شما مریم و دیگه بانوان میبینین مادر عیسی مسیح را که در کنار عیسی مسیح تا آخر در اینجا بودن. You can see from this painting that all of Jesus' disciples ran away. Of course, John ran away and came back. خب شما در این تصویر میتونید با وضوح ببینین که سایر شاگردان عیسی مسیح فرار کردن و رفتن و بله میتونیم بگیم که در اینجا یوحنا هم فرار کرد ولی دوباره پس آمد. And the heartbreaking look of Mary, the mother, and the sad woman hanging from the cross under Jesus are really impressive. خب یعنی ناراحت کننده این است که شما مریم مادر عیسی مسیح رو در اینجا میبینین که با حالت دل شکسته هسته و همچنین زن ناراحتی رو میبینین که از صلیب عیسی مسیح اینجا گرفته شده. در عین حال خیلی این تصویر و نشان دادن زنها در اینجا خیلی جذب کننده یا مجذوب کننده هست، تاثیرگذار است. It's a painting that meditates on the suffering of Jesus' cross again. خب با دیدن این تصویر شما میتونین فکر بکنین، تمرکز بکنین روی رنجی که عیسی مسیح بالای صلیب برد. This is the
Revival of Christ by Aldrich Arthur. این نقاشی دیگه را که میبینین نام این نقاشی زنده شدن دوباره عیسی مسیح است که آلدریک آلتدورفور و یک نام That's difficult name. Thank you. Yeah, he expressed the image of the resurrected Jesus in the bright way, and the people around him and the background in a dark way is a clear contrast. خب در اینجا اگر شما ببینید عیسی مسیح را به شکل خیلی روشن، عیسی مسیح که دوباره از مرگ برخاسته دوباره به شکل خیلی روشن در اینجا کشیده شده و مردمان اطراف از او که در بک‌گراند یا در عقب تصویر در اینجا میبینین در محیط نسبتاً تاریک‌تری قرار دارند. Looking at the posture and facial expressions of people, I can clearly see how people are feeling when he's resurrected. شما بدون شک با دیدن این تصویر و چهره های افرادی که در اینجا زنده شدن عیسی مسیح را نظاره‌گر هستند میتونید درک بکنین حس و احساسی رو در او زمان داشتن. This is from the 19th century. It's Heinrich Hoffmann placed in the garden of Joachim. و این تصویر دیگه ای را که شما در اینجا میبینید عیسی مسیح را که در حال دعا کردن در باغ جستمانی هست که این در قرن 19 کشیده شده توسط هنریک هافمن. He expressed the image of Jesus playing in the dark with nothing to be seen around him. It's very impressive to see Jesus playing honestly. خب در اینجا با وجودی که مسئول نیست در اینجا در حال دعا کردن است. Yeah. And how did Jesus feel when he played with blood, sweat, and tears the day before Jesus died? Jesus said he was in so much pain that he was dying. How much pain did he have? خب شما چه فکر میکنید زمانی که عیسی مسیح دعا میکرد و چی حس را خود عیسی مسیح در اون زمان داشت، زمانی که با چنین جدیت دعا میکرد که زیر خون و عرق و اشک در اینجا عیسی مسیح بود قبل از اینکه به صلیب بره. عیسی مسیح گفت که او زمانی که در حال مردن در صلیب بود درد عظیمی را متحمل میشد. میتونید تصور بکنید چقدر دردی میتونه بوده باشه. به این نقاشی اگر نگاه کنین بیشتر ای که عیسی مسیح در این شرایطی که در اینجا هست چه رقم حسی را داشته را شاید بتونین بهتر درک بکنین. Looking at this painting, I think more about how Jesus felt. بیشتر با نگاه به این تصویر احساسات عیسی مسیح در اون زمان نشان میده که چی حسی داشته. The next one is from the 20th century. و تصاویر هنرمندان بعدی که در اینجا عیسی مسیح ترسیم کردن از قرن 20 است براتون نشان میدم. This is painting by Mark Sugar. It's completely different from the previous one, right? خب این تصویر اگر میبینین توسط مارک چاگل کشیده شده و با تصویر قبلی خیلی تفاوت داره، درست نمیگم؟ In modern times, the painter's styles have changed a lot. He was Jewish, and when there was Nazi persecution of Jews, he compared his suffering to the crucifixion of Jesus. خب در عصر مدرن نقاشان
پرسیدیم که خیلی تفاوت داره. یعنی حالا طرز نقاشی هنرمندان و نقاشان خیلی تغییر کرده بود که در نوع نقاشیشان میتونید شما به سادگی متوجه شین. این فرد نقاش که نامش مارک چاگال است، براتون گفتیم در اصل خودش یک یهودی بود که در زمان آزار و اذیت و قتل عامهای یهودیان در آلمان که تحت شکنجه نازی‌ها قرار داشت، خواسته که رنجهایی را که مردمش یا خودش در اون زمان میکشیدن را با درد و رنج عیسی مسیح در زمانی که صلیب شد کشیده بود را مقایسه بکنه، درد و رنج خودشان را با عیسی مسیح در زمان نازی‌ها. In the middle, Jesus is crucified, and around him, he depicts tragic events caused by the Nazis, and people in confusion, anxiety, and fear. خب در این تصویر اگه شما ببینید عیسی مسیح در وسط میبینید که به صلیب کشیده شده و به شکل خیلی دردناک و تراژیک، و این قسم به تصویر کشیده شده که در اطراف شما نازی ها را میبینید که باعث این همه ترس و اضطراب و مشکلات برای مردم یهود در قرن 20 شده بود. He described Jesus as a Jew wearing a turban and a tallis. Tallis refers to what a Jewish man wears when he plays. خب در این تصویر عیسی مسیح را با عنوان یک فرد یهودی به تصویر کشیده شده که به یک نحوی اگر ببینین جامعه یهودی یا دستاری یا یک نوع چیزی به کمر عیسی مسیح اینجا هست که از رسومات یهودیان است، و همچنان دستاری دیگری در سر عیسی مسیح است که او دستار زمانی که یهودیان عبادت میکنن یا دعا میکنن به سر میبندن. And it is clear that it was heartbreaking that so many Jews were killed. However, you can see the light shining on Jesus from heaven, and the candle is lit at Jesus' feet. خب این خیلی دردناک است که شما میبینید در اینجا به چنین شکل مردمان یهودی در قرن just as Jesus' death brought the glory of resurrection through this. Sorry, I didn't finish. Sorry. Do you have my voice? My connection is a little, okay. My internet connection is a little bit down. I wasn't finished. Yeah. اوکی. خب در این تصویر دردناک میتونید ببینیم که یهودیان به شکل خیلی فجیعی کشته میشدن و در عین حال در این قسمت پایین پای عیسی مسیح شما شمع‌های فروزان و روشنی را میبینید که در اصل نشانده است که از بهشت روشن شده، که دوباره این شمعدانی هم شمعدانی مقدس بنی اسرائیلی ها هستند و بله که در کنار پای عیسی مسیح است. Yeah, I'm sorry, Monster, because I couldn't hear you because I think problem. I think because of the internet. Okay. And just as Jesus' death brought the glory of resurrection through this, the artist expressed his belief that Jewish suffering would also bring hope. خب با درک این مسئله که مرگ عیسی مسیح در اصل با زنده شدنش جلال، بزرگی و پیروزی را برمهان آورد برای ایمانداران، نقاش میخواست این عقیده و باور خود بیان بکنه که بعد از این همه رنج که یهودیان توسط نازی‌ها میکشید، امیدها بهتری هم وجود خواهد داشت، دقیقاً مانند صلیب کشیده شدن عیسی مسیح. The last one is from the 21st century. و آخرینش از قرن 21 از همین 23 سال اخیره براتون نشان میدیم.
This is a fairy tale drawn by the Korean painter and missionary وطنان. شما این تصویر شاید کدش آشنا باشین که این تصویر با یعنی نام این تصویر به مفهوم داستان یا قصه هست که توسط نویسنده و مجدرسان بزرگ چی شده درست شده و دوباره این تصویر Are you sure this was produced from Afghan children? Yeah. Oh, But I couldn't say that. Yeah, I get. Yeah, okay, no problem. Okay, I get it. که توسط هنرمند کوریایی ویدیهان کشیده شده که آمدن عیسی مسیح رو برای نجات ما نشان میده. It was produced for Afghanistan children, and now there is a book translated into Dari at the Afghanistan Hope Church. که جالب است بدانید این تصویر به خاطر اطفال افغان کشیده شده، برای اونها ترسیم شده. والی کتاب به زبان دری ترجمه شده، در کلیسای امید افغانستان این کتاب موجود هست. The title of this book is Jesus Who Come to Save Us, and this picture is the cover of the book. خب نام این کتاب ای است که عیسی مسیح آمده تا ما رو نجات بده و این تصویر در روی پوشه یا در پوش کتاب ترسیم شده. It is contained in this book that Jesus came to this land for us and saved us. Looking at this picture, I feel grateful to Jesus for coming from the highest to the darkest and lowest for us. خب در این کتاب آمدن نجات بخش عیسی مسیح بیان شده که در این سرزمین در زمین به خاطر نجات ما. با دیدن به این نقاشی من حس خیلی شکرگزاری میکنم که عیسی مسیح از مقام پرجلال و والای خود آمد تا به پایین ترین و ترین مکان که زمین باشه برای نجات ما. Lastly, this is a painting by a Korean illustrator named Sunshine Bin. It's not her real name, it's the name of the artist. خب در اینجا که میبینین این تصویر توسط یک هنرمند کوریایی کشیده شده که نام عزیز با عنوان نام این تصویر با عنوان یعنی طلوع یا تابیدن آفتاب نام داره که نام خود از این هنرمند سانلایت بینز هست که اما این نام اصلی خودش نیست، یک نام هنری هست. She paints with words of praise and pleasure to the world and the picture to match. بله در این هنرمند اینجا تصویری را از کتاب مقدس با متن از کتاب مقدس را در اینجا گذاشته که البته به زبان کوریایی هست که دقیقاً با این متن از کتاب مقدس با این تصویر همخوانی دارن. Many Christians, including me, are very moved by this artist's paintings and writings. خب خیلی مسیحیان از جمله خود من توسط این تصویر خیلی دگرگون شدم، خیلی باعث که مرد با دیدن این تصویر و این نوشته از کتاب مقدس مرد دچار تغییر کرد. In her work, there is an imitate image of Jesus who is always next to us. در اینجا تصویر مهربان عیسی مسیح در کنار خودش ترسیم کرده این هنرمند که به این مفهوم است که عیسی مسیح همیشه در کنار ما هست. This is what picture on the left says.
the peace you have given me is overflowing with place for you, and I will place you, my Lord God, who takes care of me safely. این جمله‌ای که در این گوشه ازی نوشته در طرف چپ نوشته شده، گفته شده که صلح یا آرامشی که تو به من دادی از من در حال فوران کردن است و من تو را جلال میتونم، تو را بلند میبرم، نامت را ستایش میکنم و من تو را پرستش میکنم. خدای من، کسی که مرا آرامش و امنیت از تو دارم. This is what the picture on the right says. What we pay attention to is not what we see, but what we see is not what we see. So, for a moment, what is invisible is eternal. خب در طرف راست که میبینین در اینجا آیه از دوباره از آیه دیگری از قرنتیان 4:18 نوشته شده. به چیزی که شما توجه دارین چیزی نیست که شما اما چیزی را که شما میبینین چیزی نیست که شما میبینین، یعنی حقیقت با دیدن ظاهری نمیتونین دریافت بکنین. و همچنان گفته شده که برای یک لحظه چیزی که میتونید تو فکر بکنین که ظاهر نیست، ناپیدا هست، میتونه ابدی باشه. میتونید خودتون قرنتیان 4 باب 4 هم مطالعه بکنید. So far, we've looked at the works of artists from the different period. How was it? I told you about the assignment earlier, but I'll let you know again for those who missed it. خب تا حال ما کارهای مختلف هنرمندان در زمانهای مختلف و اشخاص مختلف را دیدیم. به نظرتون چگونه بود؟ و همچنین در مورد وظیفه خانگیتان از بیشتر معلومات دادم، گفتم چی کار باید بکنیم با دیدن این تصاویر. حالا دوباره میخوایم برای شما و همچنان کسانی که بعضی تصاویر هنوز یعنی مس کردن، درست نتونستن ببینن، میتونن برای ما بگن که دوباره راجع به اون تصاویر میتونن براتون حرف بزنیم یا برنامه‌اش بزنیم. Number 1, choose the most impressive piece of the work you've just seen. خب حالا دوباره در مورد وظیفه خانگی گپ میزنیم. قطعه یا نقاشی یا هنری که شما دیدین، همونی که سر شما بیشتر بالا شما تاثیر گذاشته او رو انتخاب میکنین. Find the Bible verse that comes to mind after seeing the work. It can be a short verse or a long verse. It's no problem. خب شما بعد از انتخاب کردن یک از کارهای هنری همون آیه از کتاب مقدس که به ذهنتان میاد مد نظر داشته باشین. میتونه یک آیه خیلی کوتاه و یا حتی آیه درازی باشه، اصلا فرق نمیکنه. And number 3, playing and meditating deeply on the Bible verse you found. همو آیه که در ذهنتان خطور کرد بیشتر عمیقاً در اون مورد فکر میکنین و همچنان دعا میکنین، در دعا میشین. And drawing images that comes to mind while playing and meditating. خب با در نظر گرفتن همه این مراحلی که تا اینجا گفتیم، ای که در مورد او آیه بیشتر فکر و تمرکز دعا میکنین، تصویری که در ذهنتان خلق میشه در کاغذ بریزین یا طرحش کنین، ترسیمش کنین. I think it's better to express it differently from the artist's work you choose in number 1. Sorry? It's better to express it differently from the artist's work you choose in number 1. خب اوکی I get it. خب در مورد شماره اول باید براتون بگم که یعنی
میتونه کارتان از او تصویری که گفتم قطعی که انتخاب بکنین از چیزی که از او هنرمند میبین سعی کن از اون متفاوت باشه نه که کاری رو بخواین دقیقا این چیزه بکشین. But if it's difficult, you can imitate the artist's work or you can make some modification. خب ایرم درک میکنیم که خلقت یک تاثیر کاملا جدید میتونه کار سخت باشه. شما حالا هم میتونین یک تا جاهایی را از روی کار او هنرمند تقلید بکنین یا او کار هنرمند را تغییرات بالای همون نقاشیش در نقاشی خود وارد بکنین. I hope you don't think it's hard because most of the work I showed you today were difficult. Don't compare your painting to an artist's work and don't focus on the skills of the work. خب ما امیدوار هستم که شما این کار خیلی سخت فکر نکنید. این تصاویر که بعدان نشان دادم اینا کار هنرمندان مشهور و خیلی بزرگی بودن که نباید نقاشی های خودتان را با اونا هرگز نباید مقایسه بکنید، بلکه بالای هنر و نقاشی خودتان و کار خودتان تمرکزتان بیشتر بالای کار خود داشته باشین. Feel free to express yourself as if you were worshiping Jesus while focusing your heart as soon as possible, as much as possible. خودتان را در زمانی که دعا میکنید عیسی مسیح را پرستش میکنید خیلی خودتان را راحت احساس بکنید و بیشتر روی قلبتان تمرکز بکنید و تا حدی که میتونید قلبتان را در پیشگاه عیسی مسیح باز نگه دارید. Okay, and let's start in activity. So do you have any questions about this class, this assignment? به اینکه بخش فعالیت هم شروع بکنیم. خب در نخست میخوایم بپرسیم تا حال سوال گفتنی چیزی وجود داره؟ ببخشید من یه سوال داشتم. میخواستم بگم نقاشی برای کار خانگی که بود از همون تصاویری که بهمون نشون دادن باید انتخاب کنیم. مثلا ببین چند عکس عیسی مسیح به چند مدل بود. خب ما از بین اونها باید بعد اسمش هم اسم همون عیسی مسیح که یه چیز بود اون اسم نقاششه دیگه، اونو باید بنویسیم. خب بگذاریم به شکل واضح‌تر بهتون بگم. داخل گروه شما یک فایل پی دی اف میبینین که همین پی دی اف که پی دی اف میگم فایل پی تی تی که فایل پاورپوینت است میبینین. داخل فایل پاورپوینت همین عکسایی که نشان داد در اینجا خاردنبین رو نشان داد همیشه همون عکسی که شما را زیاد تحت تاثیر قرار داد و در قدم بعد با تاثیر از کتاب مقدس میافتین و بعد از او در مورد امای مقدس تعمق و فکر خیلی عمیق انجام میدین و بعد از او هر تاثیری که در ذهنتان خلق میشه به وجود میاد روی کاغذ او را میکشین و نام او نقاشی را که از او تحت تاثیر گرفتین تاثیر پذیرفتن نام او نقاشه و او اثری که شما تاثیر گذاشتن هر دوش هم می نویسین در فایل موجود است و همچنان میتونین از نقاشی او هنرمند نه که دقیقا خودش بکشین یک تغییرات بیارین یا یک کپی برداری میتونین بکنین، اما سعی کنین خودتان باشه بیشتر. باشه دستون درد نکنه. Thank you for telling her. And you can see the PPT again in the group room. Can you see? Can you check in the group room? فایلی که در گروه قرار داده شده را میتونید ببینید. برادر علی بر ما خارزرا بر دلیل گفتم ما نمیتونیم. شما به خاطر باز کردن از اون نیاز است که صبر بکنید. من اون فایل را درخواست میکنم که به شکل پی دی اف در گروه قرار بگیره بهتر است، چون فایل که به شکل یعنی قسمی که فعلا هست پاورپوینت بر خیلی مشکل است. خب یا
Our sisters and brothers, you're asking that the file that you send it in the group, it is on PTT format. If it's possible, you could convert it to PDF. It would be better. They can open it better. Yeah, PTT, they can't. With mobile phones, they can open it. It's better Send to it again. To send it in PDF, yeah. It's better to PDF more than a PPT, PowerPoint. Yeah, PDF is better. Okay. All right. I change to PDF. I'll send you soon. Oh, do you want me to change it to PTT? To PDF? You can change it to, yeah, it's no problem for me. Okay. It's better to us. It's better to me. Yeah, thank you. Yeah, you're welcome. Now I'm changing it. Yeah, I'll send it to you. Just for now. Okay. دوست سوال گفتنی دیگه هم داره؟ And when you upload your assignment, you can upload it what you choose the artist picture and what you choose the Bible verse and your drawing. You need to upload it three what? Three. One is artist painting, what you choose, and okay, he or she has to upload the artist painting too. Yeah, right? Artist painting and Bible verse, what you choose, what you found, and your new painting. اوکی. خب ایزا چیزی که از شما خواسته میشه به خاطر انجامی وظیفه که خیلی ها هم مهمه هسته، شما یک از تصویر را که شما انتخاب میکنین از هنرمند اصلی را با نامش را اپلود میکنین. با 3 چیز در مجموعه اپلود کنین. یکی تصویر اصلی هنرمند با نامش که در خود تصویر وجود داره. دومش آیه از کتاب مقدسی که شما انتخاب کردین کدام آیه هسته با آدرسش باشه بهتر هسته. و همچنان در اخیر تصویر خودتان، کار خودتان، نقاشی خودتان. Yeah, I sent it to you. The PDF Answer send it to me and I sent in the group room. Okay, thank you. بله جناب استاد براتون فایل فرستاد در گروه. به شکل PDF دوباره چک بکنین اگه مشکل نباشه که خیلی عالی است. برادر منظور یک سوال داشتم. بله برادر. این تصویرهایی که امشب دیدیم یک از نارا انتخاب میکنیم شبیه از یک چیزی میکشیم بعدش یعنی اسمی از اون نقاش که تصویر قبلا کشیده بود اسمش رو مینویسیم. درسته؟ برادر گفته شما درست است اما یک اندازه معنوی تر راجعش فکر کنین. تصویر رو انتخاب بکنین که شما رو تحت تاثیر قرار داده. بیشتر که مثلا نقاش اسمش رو باید بنویسیم. خب اسم نقاش هم استاد گفتن. خب بگذارین من دوباره بگم. شما این تصاویر را که اثرهای هنری را که نشان داد میبینین کلگیشه و هر کدامش که بیشتر شما را تحت تاثیر قرار داد همون رو انتخاب میکنین و همون تاثیر شما را یاد کدام آیه از کتاب مقدس میندازه. هر آیه از کتاب مقدس یادش انداخت در مورد امو آیه بیشتر تعمق میکنین، بیشتر فکر میکنین. بدون شک وقتی که فکر میکنید تصویرهای در ذهنتان پیدا میشه، خلق میشه و زمانی که تصویر پیدا میشه او را زمانی که تصویر در ذهنتان خلق میشه را ترسیم میکنید و تصور خودتان را نقاشی میکنید و هم میتونید از نقاشی اصلی که انتخاب کنید از روی تقلید بکنید بعضی کارهایش را. دو تصویری که انتخاب کردیم اسم از دو نقاش ترسیم میکنید و روی از اون نه نیاز نیست
وقت نقاشی میکنین زیر نقاش خودتان نام خودتان رو بنویسین بهتر است. و وقتی که اپلود میکنین نقاشی را که انتخاب کردین اپلود میکنین، آیه از کتاب مقدس اپلود میکنین که شما رو به یادش انداخت، و در اخیر نقاشی خودتانه. همینقدر. بعدش یک مشکل دیگه که ما امروز مثلا از درس دوم و یازدهم دوتایش با هم گفته بود بفرستین، بعد ما اونا رو میخواستیم بفرستیم، بعد چی منده مدل میگه از 1 مگابایت بیشتر مثلا اپلود نمیشه. متوجه هستم. شما سعی بکنین تصویر اگر حجمت کوچکتر بکنین، اگر با گوشی عکس میگیرین کوشش بکنین یک مقدار کیفیت عکس را پایین بیارین که از 1 مگابایت کمتر شود. اگر با لپتاپ دسترسی دارین کوشش بکنین توسط لپتاپ برنامه پینت میتونین به راحتی حجم فایل پایین بیارین. یا اگر باز هم مشکل ادامه پیدا کرد میتونین به برادر امید روی بکنین، با اونا از اونا طلب همکاری بکنین، اونا حتما فایل را حجمش کم کرد اپلود میکنن. تشکر برادر منصور. خواهش میکنم، موفق باشین. Did you tell him about today's lesson? Sorry? Did you tell him about today's lesson? Yeah, I explained it twice to one of her brothers and another to her sister how they have to do it, and also he said that I can upload two assignment together because the model it doesn't allow me to upload more than 1 megabytes. And I told him he can reduce the pictures quality or ask brother Umaid for help. Okay. Thank you. Yeah, you're welcome. برادر کامل داریم. بله. من سوال داشتم در مورد درس‌های قبلی بوده که این درس 11 که ما کارخانگی را انجام دادیم دیگه، اون گزینه که اصلا کارخانگی بسته بود نتونستیم اپلود کنیم دیگه. 2 درس قبلی درس هست که کارخانگی ما مانده. از استاد مثلا سوال کنیم که ما میتونیم چند درستان مانده در کل کارخانگیتان؟ درس 11 که هفته قبل داشتیم، همین گزینه سیاستن چی بسته بود ما امشب نتونستیم درس رو اپلود کنیم. یک درس 8 و 9 ما کارخانگی مانده نتونستیم اپلود کنیم. در کل 3 درس. آره میتونیم که اپلود کنیم. مورد قبول استاد است یا نه؟ Our brother Sharif, he is asking for he couldn't upload the 8 the lesson 8 assignment, lesson 9 assignment, and also lesson 11 assignment. He couldn't upload. Is it possible to upload it after the class or this week? If it's possible for you to evaluate those assignments and give the point for score for those homeworks. Lesson you mean lesson 8? So did you upload the assignment of lesson 8 now? Then I'll check it. Sorry? Okay, you mean last time you couldn't upload the assignment of lesson 8? Yeah. Till now he couldn't upload 3 of his assignment. He is asking for now, is it possible to upload them? And he wants those homeworks scores to those assignments score. Okay, Is it possible for him? Yeah, I'll check and I can change score. Okay, thank you. میگن درست است، شما میتونین اپلود بکنین و من دوباره نمره‌تان تغییر خواهم دادم در نمره وظیفه‌تان. And we want I don't think we can presentate your proceed painting because this is because today's lessons activity requires enough time for you.
خب من فکر نمیکنم که امشب ما بتونیم نقاشی شما را داشته باشیم و به معرفی بگیریم و از شما بخوایم گپ بزنین. بدون شک که زمان با وقت نیاز به زمان بیشتر شما دارین که تصویر ببینین و تصویر را انتخاب بکنین تا در مورد آیه تعمق بکنین تا اینکه بالاخره ترسیم بکنین. یا Yeah. Now I singing on the module in lesson 8. I couldn't find your assignment yet. he will upload next time. Brother Next Sharif will time. upload this week. Yeah. Okay. No He's problem. looking for permission. Is it possible to upload it? Yes. Yeah. Okay. I'm Okay. sorry. No problem. برادر منصور سلام، این رو میتونید بپرسید که همه شاگردان میتونن این کار رو بکنن؟ کدام کارم؟ همین که درسایی رو که نتونستن قبلا ارسال کنن رو ارسال کنن و نمرش رو تغییر بدن. Okay. Our sister asking, is it possible for everybody to upload their last assignments again? Is it possible for everybody to upload? Okay. I see. I got it. خیلی از این مشکل نیست، میتونید شما میکاره کنید. کسانی که وظایفشان را از دست دادن میتونید دوباره اپلود کنن. تشکر. Merci. And I'm sorry, but you don't. I think you don't have to tell me every time that you couldn't submit your assignment because I'll check and I'll change your score every time. Although I checked lately, I get it. I always can check. But you don't have to worry. خب در نخست باید بگم من نیاز نیست که همیشه از من سوال بکنین میشه دوباره اپلود بکنم، چون من همیشه مدل را چک میکنم، بررسی میکنم، کسانی که وظایف خود را ماندن دوباره میبینم و نمرهشان بدون شکل تغییر خود دادم و اصلا در این مورد جگر خون یا ناراحت نباشین یا فوقش زمانی که اپلود کردین از جمله وظایف قبلی رو میتونین طریق مدل پیام بگذارین که من این ویدیو وظایف را اپلود کردیم بدون مشکل من بررسی میکنم همیشه هر روز که نه هر هفته. We will have 2 weeks more lesson and our last week is 16th this month. اوکی و ما 2 هفته یعنی 2 هفته درس ما مانده بود که هفته بعدی هفته اخیر درس ما خواهد بود که تاریخ احتمالاً 16 ماه خواهد بود. Okay. Do you have any questions more or if you don't have any question we can finish the class. خب آیا سوالی دیگه ای داریم؟ اگه سوال دیگه ای نداشته باشیم کلاس را همینجا به اتمام میرسونیم. سوالی نیست بنظرم. Okay, there's no question. Okay, تشکر. There's no questions. Okay. And before finish, okay, thank you so much. Before we finish the class, can I apply? I want to apply for you and this class. خب قبل از اینکه کلاس به اتمام برسه من دوست دارم دعا بکنم، بر شما دعا بکنم اگر موافق باشین. Okay. I apply.
네, 하나님 아버지 너무나도 감사합니다. 아버지, 이 ABC에서 이 귀한 학생분들을 만나고 또 사역자분들을 만나고 또 하나님 안에서 함께 정말 유익한 수업을 진행할 수 있게 하시니 너무나도 감사합니다. 이 작은 저를, 부족한 저를 이곳에 세우셔서 지도하게 하시고 이것들 정말 부족한 저의 강의를 듣게 하시니 너무나도 참으로 감사합니다. 하나님, 이곳에 계신 한 분 한 분 제가 얼굴을 또 마주할 수 없지만 또 직접 만날 수 없고 또 얼굴을 다 볼 수는 없지만 하나님께서 이분들 한 명 한 명 다 기억하여 주시고 알고 계시는 줄 믿습니다. 하나님, 저희 오늘 강의 가운데 아버지 이들이 과제를 수행하면서 하나님을 예배할 수 있도록 인도하여 주시고 또한 그 예배하며 또 그림을 또 그려 나갈 때 하나님의 아버지의 그 마음을 더욱더 알아갈 수 있도록 하여 주시고 하나님 그 그림을 통하여서 아버지 이들의 삶이 정말 하나님께 영광에 올려드려지기를 간절히 소망하오니 하나님 이들 한 사람 한 사람 붙들어 주시고 평안과 기쁨이 흘러 넘치게 하여 주시고 날마다 예수님과 함께 동행함을 잊지 않게 하여 주시고 날마다 하나님을 신뢰함으로 나아갈 수 있도록 역사하여 주시옵소서. 아버지 이제 수업이 얼마 남지 않았습니다. 남은 1학기 수업 또한 은혜 가운데 잘 마칠 수 있도록 하여 주시옵소서. 하나님 감사드리며 이 모든 말씀 예수님의 이름으로 간절히 기도합니다. 또한 믿거나 믿사의 마시 아멘. Amen. Thank you for your great prayers. Thank you for praying for us. Yeah, but We couldn't understand what you were saying, but yeah, we know you're saying this beautiful and pretty things for everybody, for Afghan Canadian, for Afghan Hope Church, for Afghan kids, and for Afghanistan. Thank you for your prayers. yeah, I always pray for Afghanistan people and Afghanistan nation and ABC and so on. And بله من همیشه به خاطر افغانستان به خاطر کلیساها به خاطر ABC کالج اینا دعا میکنم و در دعا هستم با شما. Yeah, thank you for your praying for us. Yeah, you are so have a passionate heart and a loving heart. Thank you for kindness, and thank you for encouraging me. And yeah, you're really kind. Your heart so, and your soul is really pure. Thank you. Yeah, you are so kind too, and me too. And while you playing your language, and I couldn't understand all the time, but I felt always I felt your passion and your lovely heart, and yeah, thank you for. ممنون از شماها. همچنان من هم زمانی که شما دعا میکنیم ممکن نفهمم، اما از طریق کلامتان، گفته‌هایتان، زبانتان من عشق و محبت و رحمه میتونم از طرف شما حس بکنم و درک بکنم. ممنون شما. Yeah, thank you. Okay. آمین. Amen. See you later. آمین. همگیتون رو میبینیم بعدا و هفته بعد. خدا نگهدار. Good night. Thank you for everything. Thank you for your effort. Okay. Thank you for Yeah, thank you for everything. everything. Yeah, good night. Yeah, thank you for everything. Yeah. Thank you. خداحافظ. Korean is 감사합니다. Oh yeah, I know it. You 감사합니다. know. Yeah, Or I know a little bit Korean. informal version is 고마워. Is easy. 고마워. 고마워. Actually, 고마워 mean is example, we are a friend. We can say 고마워, but 감사합니다 is formal version. Okay. But 감사합니다 is difficult than 고마워. Okay. Merci. Teşekkür.
خداحافظ. تشکر. خداحافظ. شب همه بخیر. خداحافظ. شب بخیر. Bye, everybody. Goodbye. خداحافظ. Sandy, have a good شب time همه with خوش. my خدا side. نگهدار. خدا نگهدار. Okay, and thank you, Mansur. Especially today's lesson is more difficult and more complicated, but you are made it. So thank you for translating. Yeah. No problem. It's my duty. It's my duty. No problem. I have no problem with this kind of translations. Yeah, it's not my first time. Thank you. Okay. You're good all the time. Bye bye. Good Yeah. night. Thank you. Thank you for your. You're too kind. Okay, خداحافظ. Bye. خداحافظ. Bye. Bye.